سلام، به جلسه دوم بلندر ژئومتری نود خوش اومدید. توی این جلسه قصد داریم که در مورد مفاهیم بلندر ژئومتری نود صحبت کنیم. در حقیقت شروع کار ما از این جلسه است. جلسه اول فقط یه دمو بود که بدونید که چی کارا میشه کرد، چه کارایی میخوایم بکنیم و توی این قسمت، یعنی حالا شاید بیش از یه جلسه طول بکشه، ما یه همچین ساختاری رو میخوایم بسازیم که خیلی هم ساده است. میبینید تعداد نودا بسیار کمه و خیلی راحت میتونید اون رو در حقیقت تولید بکنیم. این جلسه بچه‌هایی که میخوان ژئومتری نود کار کنن بسیار بسیار مهمه. خیلی با حوصله گوش بدید. خیلی آروم و مکرر تکرار میکنم مباحث رو تا بهتر متوجه بشید که ساختار ژئومتری نود چجوریه و چطور میشه باهاش کار کرد. قبل از هر چیز بیاین یک صحنه جدید ایجاد کنیم و شروع کنیم به کار با ژئومتری نود. یه سطح میذارم، همه رو پاک کردم. یه سطح میذارم و خدمتتون عرض کنم که اجازه بدید بزرگش نکنم که موقعیتامون درست باشه. یکی از نقاط این سطح رو میام توی محور Z میارم بالا. چقدر؟ به اندازه یه واحد. چرا یه واحد میارم؟ چون میخوایم روی این عدده هی کار کنیم. عدد یک خب راحت تره برای حساب کتابمون. 3 تا ورتکس داره که من یه دونش رو آوردم بالا. اگر ببینید خب وارد ژئومتری نود میشم و بذارید یه ذره بیشتر روی مفاهیم کار کنیم. ما یک گروپ اینپوتی داشتیم که در حال حاضر یک ژئومتری داره، یه ساختاری داره. در بلندر ژئومتری نود 5 تا تایپ مختلف از ساختار رو قبول میکنه و میتونید باهاش کار کنید. یکی همین مشه، یکی منحنیاس کرواس، یکی پوینت کلاوده که در موردش توضیح میدیم، فکر کنم جلسه 6 و 7 برسیم. یکی والیومتریکاس مثل مه و دود و اینا که یک حجم، یک در حقیقت حجمی که محدود میشه به یک در حقیقت یک ساختاری. والیوم گریدا یا همون والیومتریکا و اینستنسا. ما 5 تا ساختار داریم. برای اینکه اینو بهتر بفهمید باید بدونید که در ژئومتری نود یک پنلی ما داریم، یک صفحه‌ای داریم، یک تنظیماتی داریم به اسم اسپریت شیت. اسپریت شیت که اینجا خودش گذاشته توی چیز و میتونید خیلی راحت اونو از توی گزینه‌ها انتخاب بکنید. اینجاست. اسپریت شیت دیتاهای دقیقی از موضوعاتی که دارید توی ژئومتری نود روش کار میکنید به شما میده. به عنوان مثال من یک ساختاری دارم، یک ژئومتری دارم که از کدوم نوعه؟ از نوع مشه، از نوع اوله. 4 تا ورتکس داره، 4 تا لبه یا اج داره و یک سطح. درسته؟ اینو فیسش رو ترینگل یا مثلثی نمیگیره در حالت عادی، چون در حقیقت پالیگان داره حساب میکنه، نه فیس. حالا نوشته فیس ولی پالیگان داره حساب میکنه. اینجا در حقیقت 2 تا فیسه ولی چون پالیگانه یه دونه براتون مینویسه، یک پارچه است. توی ورتکس ها این مباحث هم که تو اون 5 جلسه کامل در موردش صحبت کردیم. توی ورتکس ها هر کدوم از این ورتکس ها 1 2 3 4 که داریم اینجا پوزیشنش رو نوشته منهای 1 منهای 1 1 فلان فلان فلان. کدوم ورتکس من اینو سلکت کردم، نمیدونم که کدوم ورتکسه. برای اینکه دقیق تر بشه اینجا یه گزینه‌ای داریم به اسم شو اونلی سلکتد. وقتی که اینو بزنید فقط دیتای اون ورتکس انتخاب شده رو به شما میده. میدونید که در تمام ساختارهای سه‌بعدی، در تمام نرم افزارهای سه‌بعدی، هر ورتکس یک شماره واحد یونیک و یک شماره منحصر به فرد داره به اسم ایندکس. الان ایندکس رو در این ستون میبینید. من اینو بردارم، ایندکس 0 1 2 3. وقتی که اینو بزنم این میشه ایندکس 0، ایندکس 2، ایندکس 3 و ایندکس 1. شماره واحدی که برای هر کدوم از ورتکس های هر ژئومتری جداگونه‌ای هست. بنابراین توی مکس مایا هیچ فرق نمیکنه. این یک مفهومه.
یکی از در حقیقت مفاهیم اولیه است که بدونه که ورتکس شماره 4 اینه یا ورتکس شماره 0 اینه، ورتکس شماره 3 اینه. هر دستوری رو ورتکس 3 اعمال بشه رو این ورتکس ها رو اعمال میشه. برای اینکه یه ذره بهتر اینو ببینید من اینو ساب دیوایدش میکنم، میرم تو ادیت مش توی ادیت مود و ساب دیوایدش میکنم، یه ورتکس هم اینجا اضافه بشه. یه دونه دیگه هم بزنم، اینم ساب دیواید دوم. الان چند تا ورتکس دارم؟ 25 تا. این ورتکس شماره 0 و این ورتکس شماره 8، ایندکس 8، ایندکس 5. اینجا رو ببینید، من این عددهایی که دارم میگم اینجا رو نگاه کنید. ورتکس 14، 13، 2 و الان چند تا رو انتخاب کردم؟ الان از 25 تا 13 تا رو ببینید، 13 تا رو انتخاب کردم. ورتکس 2 و 7 و 8 و فلان و فلان. خب بریم یه ذره با هم در مورد مفاهیم صحبت کنیم. پس ورودی ما یک ژئومتری ساختاری بود که 5 نوع مختلف رو میگرفت که در مورد هر کدومش به تفصیل با هم صحبت میکنیم. ما تو این جلسه اول مش رو دیدیم و اینستنس رو، که اینستنس چی بود؟ یک کپی از این مش ما یا از این ژئومتری ما، هر چیزی که از کرو و هر چیزی که هست، یک کپی تو حافظه که روش یه سری کارا انجام میدیم. اگر دوست داشتیم تبدیلش میکنیم به یه ژئومتری قابل رندر مثل مش و کرو و هر چیز دیگه، یا یک والیومی که یک مثلا مثل آتیش و دود و مه و اینجور چیزا باش بسازیم. دستتون بازه. همینطور که میبینید ما به این اتصال، به این جایی که اتصال میدیم بهشون میگن سوکت. این سوکت ها هر کدوم یک رنگی دارن و این نودل ها و این لاین های اتصال که در نود ها هست، اینها هم رنگاشون رنگ خروج و رنگ ورود. اینجا رو ببینید، این یه رنگ اون یه رنگ. یعنی اینو من وصل کنم به این در بلندر، این ور سبزه و این ور سبزه، یعنی این ور ژئومتریه این ورم ژئومتریه. هر کدوم از این 5 تا حالتی که میخواد باشه برای من اصلا مهم نیست، این ژئومتریه. چه تایپ های دیگه ای داریم، چه سوکت های دیگه ای داریم؟ بریم امروز در موردش صحبت کنیم. تو جلسه قبل اینستنس آن پوینت رو داشتیم که هیچ توضیح در مورد خود نودش ندادیم، فقط یه مثال زدیم. همونطور که میبینید پوینت خود ورودی این نود اینستنس آن پوینت که یه سری نقاطه. کدوم نقاط؟ نقاط ساختاری که من دارم بهش تحویل میدم. کدوم ساختار؟ هر چی که دلمون میخواست از این 5 تا حالت. چرا؟ اینجا سبز روشنه. سبز روشن همینطور که الان عرض کردم خدمتتون میتونه هر کدوم از این 5 تا باشه، پس من یه دونه‌شو بهش دادم. خروجیمون چیه؟ خروجیمونم یک اینستنسیه که باز سبزه، پس خروجی ما هم یه جور ساختاره. کدوم ساختار؟ الان ورودی من مشه از نوع 1، خروج این نودم از نوع شماره 5 اینستنسه. حالا یه نکته جالب میدونه بهتونم عرض کردم که بخواید این نود رو فعلا دیزیبل کنید، امو میزنید کامل از بین میره، یعنی دیگه الان فعال نیست. این الان مثل اینه که من از اینپوت اومده باشم تو آوتپوت. بریم اینجا رو نگاه کنیم. من اینو بردارم، 25 تا نقطه داریم و یه مش. چند تا اینستنس دارم؟ هیچ. یه مش دارم. پس الان تو کل این ساختار اگر 200 تا دونه نودم این وسط باشه، اینجا یک مش وجود داره. اومدم مشمو بردم توی نودی فعالش بکنم. از که مش رو تبدیل کرد به چی؟ یه ژئومتری از نوع اینستنس. میام توی اسپریتشیت میبینم دیگه اینجا مشی ندارم، در عوض چی دارم؟ 25 تا دونه اینستنس دارم. مگه ما یه ساختار بیشتر داریم؟ چرا این 25 تا دونه اینستنس داره؟ اینستنس یه کپی از ژئومتری ماست تو حافظه. کپی از چیش؟ از نقاطش دیگه. وقتی که من نقاطش رو با اطلاعاتش داشته باشم، همه چیز اون مشو دارم، همه چیز اون ساختار رو دارم. پس این اینستنسه از هر کدوم از این نقاط اومده یه کپی برای خودش تو حافظه گرفته که بتونه روش یه سری کار انجام بده. یه سوالی دارم. تو قسمت اول ما اومدیم مثلا یه دونه کره یا اسفیر انداختیم روی این مشمون،
اینستنسمون و شعاعش هم کم کردیم. درسته؟ ما این کار انجام دادیم دیگه. خب این اسفر ما اومد روی این کپی کرد شد. چرا؟ این یه ساختار ژئومتری از چه نوعیه؟ از نوع مشه. اما آیا تغییری توی ورودی من اینجا کرد؟ خیر. باز هم هیچ مشی ندارم. چرا؟ چون این مش هم اومده تبدیل شده به یه اینستنس. یعنی در هر حال من دیگه الان چیزی به اسم مش توی صحنم ندارم، چون توی در تبدیل ژئومتری مشمو از نوع یکم، ژئومتریمو از نوع یکم که مشه تبدیلش کردم به اینستنس نوع 5 که 25 تا دونه است. خب یه نکته ای من اینو پاک کنم. قرار شد یه اسمی برای این بذاریم دیگه. اسمشو میذاریم مثلا DF. به جای اون پلینی که داشتم میام یه دونه مانکی میذارم، این سوزان معروف بلندر رو، و میام یه دونه ژئومتری نود بهش میدم. اسمش چی باشه؟ DF، همونی که داشتیم. یه اینستنسی بود. بیایم ببینیم این چیه داستانش. 507 تا ورتکس. آیا ورتکس الان؟ دیگه نه، اینا الان اینستنسه. اگر من اینو وردارم مشمو ببینم میبینم که اینجا 507 تا ورتکس داشته این مانکی، این میمونه، که وقتی که اینو زدم تبدیل شده از تایپ مش به تایپ اینستنس، ولی همچنان یه ژئومتری، یه ساختاری که روش میتونم کار کنم. خب یک سوالی، من میتونم به جای این که بگم اینجا مثلا اون اسفیر بیاد، اینم کمش بکنم، چه دستم میره، میتونم به جای این که بگم این اسفیر، بذاریم این پلینر رو اینجا قطعش کنم نبینینش، اسفیر باشه نوع دیگه ای بدم. بله. چرا؟ از کجا میدونم؟ اصلا من فرض میکنم هیچ اطلاعاتی در مورد این نود ندارم، اصلا نرفتم داکیومنت رو بخونم ببینم چیه. میدونم این اینستنس سبز میتونه هر کدوم از این 5 نوع باشه. خب پس من کرو میدم، مثلا یه سیرکل میذارم، سیرکل کرو. آیا اینو میتونه اینستنس کنه؟ بله. چرا نتونه؟ فرقی براش نمیکنه. این باید 5 تا بیاره. حالا یه نکته جالب به شما بگم، مگه خود این مانکی ما، من اینو دیزیبل کنم، مگه خود این نوع شماره 1 نیست؟ ژئومتری تایپ مش نیست؟ خب من نمیتونم خودشو بدم اینستنس کنه؟ یه ثانیه قبل از این که من اینو وصل کنم تو ذهنتون بیارید چه اتفاقی قراره بیفته. بذارید با هم مرور کنیم. من یه مانکی دارم که 507 تا ورتکس داره. وقتی که میام تبدیلش میکنم به اینستنس، 507 تا ورتکسش 507 تا میاد، 507 تا ورتکس میره تو حافظه که اینستنس به عنوان نمونه تو حافظه نگه میداره، و به جای اون 507 تا قراره چی رو نشون بده؟ اون کرهه، اون مکعبه، یا خود مانکی یا خود میمونه. چه جالب. اینجا میدونی که اینستنس آن پوینت یه دونه اسکیل داشت که اینو میگم 0.1 باشه یا کمتر. پس من میتونم خودش رو خودشم کپی کنم. چرا؟ ورودی های ما از نوع اینستنس هستن، از نوع ساختارن، ژئومتری هن. هر ژئومتری رو میتونم بهش بدم. اومدم گفتم خودش رو خودش کپی کنیم. بیاین یه ذره باهاش بازی کنیم، جالب میشه. یه نودی داشتیم به اسم ساب دیواید. همین دستور ساب دیواید بلندره که هیچ تفاوتی هم نمیکنه. همون دستور ساب دیواید بلندر رو دارم میدم. الان گفتم ساب دیوایدشو بذارین رو 2. الان به تعداد خودش ساب دیواید کردم دیگه. خودش رو خودش ساب دیواید کردم. اگر بچه‌ها این مفهوم رو الان متوجه شدید خیلی راحت میری جلو. اگر متوجه نشدید چجوری من خودش رو خود نقطه‌های خودش
در حقیقت تکثیر کردم، باز این ویدیو رو از اول ببینید، انقدر ببینید تا متوجه بشید اصلا اینستنس چیه و این ژئومتری ها داستانشون چیه. خب حالا اینجا رو نگاه کنید، من میخوام یه تغییراتی روی ژئومتریام بدم. اول از همه این که تا اینجای کار خورد همه تایپ ها رو با هم کار میکنیم، همه انواع سوکت ها رو با هم کار میکنیم. عرض کردم که به اینا میگیم سوکت دیگه، به این در حقیقت خروجی ها و ورودی های هر نود ما میگیم سوکت، که فعلا ما سوکت سبز روشن رو از نوع ژئومتری با 5 حالت برای چندمین بار تکرار میکنم، عذرخواهی میکنم که تو ذهنتون بره، ما آشنا شدیم باش. سوکت ها رنگ هاشون با هم فرق میکنه. الان اینجا رو نگاه کنید، ساب دیواید یه ورودی داره به اسم لول که یه عدد صحیحه، یه اینتیجره. این اینتیجره چرا سبزش با این فرق میکنه؟ داستان اینه که من باید اینا رو همه رو بدونم و اگر بدونم خیلی راحت میتونم ارتباطات رو با هم ببرم جلو. من الان دومین سوکت بلندرم یاد گرفتم. سبز روشن ژئومتری 5 نوع، سبز تیره عدد صحیح یا اینتیجر 1 نوع. ما یه عدد صحیح بیشتر نداریم. از کجا اینا رو یادم بمونه؟ نگاه کنید، زمانی که یک سوکت رو از یک نوع به یک سوکت دیگه وصل می کنید، اگر هر دوتا از یک نوع باشن، اون نودل یا اون ماکارونی، اون رشته یا هر چیزی، اون خط اتصال، ابتدا و انتهاش، یعنی ابتداش که به این سوکت نوع اول وصله و انتهاش، رنگ هاشون یکی میشه. اینجا رو نگاه کنید، من میام مش رو میندازم تو روتیشن، میگه اصلا آقا همچین چیزی امکان پذیر نیست، من این ساب دیواید خروجی نمیتونم به روتیشن بدم، این اصلا یه ساختار دیگه است، قرمز شد اصلا اینجا. به این چی؟ به بولیان چی؟ به اینم نمیتونم بدم. این لول رو میتونم بیام بدمش به سلکشن. این چرا اینجوری شد؟ درسته ها، قرمز نشد، خطا نداد، ولی اول نودل اومده سبز پررنگه، یعنی اینجا عدد صحیح اینتیجره، ولی اینور شده سلکشن که حالا باید ببینیم چیه تایپش. اصلا در مورد نوعین هنوز صحبت نکنیم، صورتیه. اینا رو همه رو با هم کار میکنیم. بعضی وقتا اشکالاتی در کارتون به وجود میاد که میتونه از اختلاف این رنگ این نودلا باشه. باید بدونید که تایپ های مختلف، سوکت های مختلف باید به هم وصل شن. شما نمیتونید مثلا یه رنگ رو برای مثلا یه ژئومتری بدید، اصلا خطا میده بهتون. اگرم وصل بشه دیتای درستی نمیده، باید اون وسط یه چیزایی برای تبدیلش بذارید. حالا بیایم در مورد یه چیزی صحبت کنیم. اول از همه ما میدونستیم که میتونیم اون اینستنسه که الان از خودش بود رو توی خروجیمون نشون بدیم. خب این به چه دردی میخوره؟ زمانی که شما یکی از متغیرهاتون رو، یکی از سوکت هاتون رو وصل میکنید به گروپ اینپوت، این متغیر یا این سوکت توی مودیفایر شما نشون داده میشه. یعنی شما میتونید از اینجا تغییرات رو اعمال، 5 که نزنم خیلی زیاد میشه، 1 یا 2. خب این به چه دردی میخورد؟ من اینجا میتونستم اینو وردارم همینجا بدم. نکته همینه، برای راحتی کار من این میندازم تو گروپ اینپوت، میام اینجا توی تولز بغلم، یعنی اینو میزنم یا این روی این کلیک میکنم که باز شه، میام تو گروپ اینپوت، گروپ آوتپوت که کاری نداریم. گروپ اینپوتمون یه لول داره، میتونید کلیک بکنید، اینجا مینویسیم ساب دیواید لول. خب اینجا نوشته میشه ساب دیواید، پس من میدونم اگر اینجا اینو عوض کنم ساب دیواید هم عوض میشه. نوعش چیه؟ تایپش چیه؟ تایپش عدد صحیح اینتیجره. ژئومتریه چیه؟ ژئومتری که ورودمونه در حقیقت خود این ساختاره، اینم خودش تایپش ژئومتریه. پس شما میتونید اینجا یه سری تغییرات ساده‌ای رو بدید، اسمش ساب دیوایده، یه تول تیپ داره. تول تیپ چیه؟ مثلا میخواید موس روش نگه دارید
بهتون بگه این لول ساب دیوایدتونه. اینجا مثلا می‌نویسم level of sub divide. وقتی که موس رو بیارید اینجا بخواید یه کاری بکنید، اینجا تول تیپش رو بهتون نشون میده. اینپوت 2 level of sub divide. این تول تیپی که به شما نشون میده که این چیه، برای چیه. اگر یادتون رفت اینجا یه توضیحی مینویسید. میتونید یه مینیمم ماکسیمومی براش در نظر بگیرید و اینجا داستانا. اما کاربرد اصلیش چیه؟ اگر یادتون باشه ما میتونستیم بیایم و این ژئومتری نودو که اسمشو میذاریم DFM مثلا DFM ساب دیواید میذارم که بعداً مدلای دیگه هم که میاریم اشتباه نشه. این ژئومتری رو به اینم نسبت بدم دیگه. بیام تو ژئومتری نود بگم DFM ساب دیواید روشه. نکته رو نگاه کنید. اگر من اینجا به این بگم لولش 1، این تغییر نمیکنه. این همون لول 2، این یکی 1. ولی اگر من اینجا اینو ببرم و اینجا بدم 1، هر دوتا با هم میشن 1. 2 بدم، هر دوتا با هم میشن 2. پس اگر قراره از این ژئومتری نودتون تو مدل‌های دیگه‌تون استفاده کنید، بیاید متغیراتون رو و اون سوکتاتون رو نسبت بدید به بندازید توی گروپ اینپوت که بتونید اینجا به صورت مجزا این میشه 2، این میشه 1. الان اینو تبدیلش میکنم مثلا به 0، هیچ چیز ساب دیواید نمیدم بهش. این 1 2 و الی آخر. پس این میشه کاربردش. نکته دوم، این به چه درد میخوره؟ میتونید خیلی راحت متغیرها رو بفهمید چیه. سبز کمرنگ ژئومتریه، تایپش نگاه کنید. سبز پررنگ رو نگاه کنید. سبز پررنگ چیه؟ عدد صحیحه. حالا اگر بخوام اینو تبدیلش کنم به یه عدد اعشار فلوت، چی کار باید بکنم؟ روش کلیک میکنم، میگم بیا عدد اعشار شو. چه اتفاقی میفته؟ اینجا ساب دیوایدا شدن 1 0، اینجا 1، اینجا 2. بازم ما ساب دیواید 1.5 که نداریم. پس این ساب دیواید هم همون داره تبدیلش میکنه به عدد صحیح. بیایم نگاه کنیم. این لول چیه؟ این لول چرا خاکستری شد؟ ورودی ما و خروجی ما 2 تا رنگ مختلف شدن. ساب دیوایده و ساب دیواید در ورودی و خروجی مختلف شدن. چرا؟ تایپشو من عوض کردم. این خط داره یک چیز بسیار جذابی به شما نشون میده. میگه این ور من یه دیتاست، از یک دیتای دیگه اومدم رفتم توی دیتای دیگه. پس من همین الان دومین نوع سوکت رو یاد گرفتم. سوکت خاکستری یعنی عدد اعشار یا فلوت. پس به همین راحتی میتونیم این کار رو انجام بدیم. پس در بسیاری از موارد شما فقط با کشیدن یه ساب دیواید به یه دونه فلوت به یه دونه عدد صحیح یا اینتیجر اونو تبدیلش میکنید. تو یه سری از موارد هم نمیشه که حالا بهتون میگم باید از نودهای واسط استفاده کنیم. پس من تا الان 2 تا نکته رو اینجا داشتم. بریم یه چیز دیگر هم با هم چک کنیم. یه گزینه دیگه هم داریم اینجا به اسم سلکشن. بریم ببینیم این چیه. صورتیه. صورتیه رو انداختم اینجا. صورتی از چه نوعیه؟ روش وای میسم بهم یه تول تیپ بده. صورتی از نوع بولیانه. پس گزینه بعدی یعنی تایپ بعدیم شد بولیان که 0 و 1 درست و غلط و چیزای دیگه است. ما از بولیان فقط برای 0 و 1 استفاده نمی کنیم. الان چی دارم میگم؟ آیا اینیسنس رو انجام بده اصلا یا نه؟ روی همه سلکت ها باشه یا نه باشن؟ چون آوردمش اینجا مستقل عمل میکنه، هر کدوم جداگونه. اما این خیلی داستان داره و ما امروز روش خیلی کار میکنیم. این سلکشن فقط از نوع 0 و 1 نیست. میتونست اگر دایره‌ای بود 0 و 1 رو میدادیم، ولی وقتی که یه 4 گوشه، یه لوزیه، این یه مفهوم بسیار بسیار
عمیق‌تری داره که امروز در موردش باید صحبت کنیم. خورد همه تایپ ها رو میریم جلو که شلوغ بازی نشه. من از شما یه خواهشی میکنم. روش کار کردن با ساختارهای نود بیس اینه که تعداد نودهایی که بلدید رو حفظ بشید. باید خدا بشید تو نودها. اصلا مهم نیست شما 200 تا نود بلد باشید، 2 تا 4 تا 5 تا نود رو بلد باشید، ولی درست بدونید که این تایپ ها چیه، کجا من باید از اینا استفاده بکنم. وقتی که درست از اینا استفاده بکنید تازه یاد میگیرید اون چیزی که میخواین رو کپی کنید و یعنی بسازید. و اگر نمیشید یه کپی کار، ویدیوهای آموزشی رو میبینید، عینش رو میتونید پیاده کنید. اگر یه واو بخواید جابجا کنید نمیتونید، چون نمیدونید این نود چی کار میکرد. فقط دیدید که آقا اینو وصل کرد به اینو وصل کرد به اون، یه چیزی درست شد. پس اینو باید یاد بگیرید. به جای اینکه بشینید 2000 تا نود یاد بگیرید، عمیقاً نودها رو دونه دونه و ساختار رو بفهمید چی به چیه. بریم جلوتر در مورد بقیه کار صحبت بکنیم. تا اینجای کار من این DFM ساب دیواید رو نگر میدارم، مش هامو پاک میکنم و یه سطح میذارم. امروز پس تا حالا 3 تا تایپ مختلف رو یاد گرفتیم. میتونم اینجا ساب دیواید رو به این بدم، میتونم ساب دیواید رو دادم که اینستنس کرد روی در حقیقت هر کدوم از نقاطش اون چیزی که ساخته بودیم. یه ژئومتری نود بهش نسبت میدم. میخوام امروز در مورد یعنی در ادامه کار که برسیم به خروجی تمرینی که اول ویدیو بهتون نشون دادم. چی کار میخوایم بکنیم؟ میخوایم از جابجایی شروع بکنیم. من یه ژئومتری داشتم با 5 تا، هی تکرار میکنم. میخوام از یه نودی به اسم ست پوزیشن استفاده بکنم. ست پوزیشن چی میگه؟ بیایید ببینیم فهمیدیم مثلا داستان چیه. خب یه ورودی داره. ورودیش چیه؟ ژئومتری. چی؟ 5 مدل مختلف هر چی دادم. اوکی. پس من این سطحی که گذاشتم رو میتونم بدم دیگه. بله، چرا نمیتونی بدیم؟ خروجیش چیه باز؟ خروجیش یه ژئومتریه که میتونه یکی از اون 5 نوع باشه. نسبتش میدیم. خب آیا ساختار ما رو عوض کرد؟ بریم ببینیم. من که نمیدونم. میایم اینجا، ورودیمون ژئومتری بود، اومده اینجا و رفته تو خروجی، باز هم ژئومتریه. هیچ اینستنسی نیست، هیچ والیوم گرید نیست، پوینت کلاد نیست، کرو هم نیست. پس این نود هیچ تبدیلی در ژئومتری من ایجاد نکرد. چی کار میکنه این نود؟ این نود میگه آقا من میام برات آفست میدم تو محورهایی که میخوام، پوزیشنمو برام جابجا میکنه. آفست یعنی چی؟ آفست تو 5 قسمت آموزش اولو حتما دیگه آفست رو بلدی دیگه اگر تیریدی دارید کار میکنید. از موقعیتی که هست جابجا بشه. پوزیشن موقعیت مطلقش رو میگه، یعنی الان این نقاط تو هر پوزیشنی که هستن اگه من بدم 1 همه میرن تو 1. خب من میخوام یه ارزشی رو بذارم. ای کاش من میتونستم اینو درست انجامش بدم. بذارید اینجا یک نودی استفاده کنیم به اسم ولیو. تا اینجای کار تو درس ما نود خاکستری چی بوده؟ عدد اعشار یا فلوت. این چیه؟ ما یک نودی داریم که سوکتی داریم که پرپله، بنفشه. بنفش چیه؟ بنفش برداره. همونطور که میبینید من روش نگه داشتم یه وکتوره. وکتور از چه مؤلفه هایی تشکیل شده؟ X، Y و Z. خود X و Y و Z مون چی هن؟ مؤلفه هایی هن که برای هر کدوم از این ورتکس ها داریم. بریم اینجا ببینیم چه خبره. بریم توی اسپریت شیت. من این نقطه رو انتخاب میکنم، میام اینجا میبینم که 3 تا پوزیشن داره، منهای 1، منهای 1 و 0، X، Y، Z. میرم تو دید تاپ. این نقطه‌ای که انتخاب کردم تو محور X ها منهای 1، تو محور سبز Y منهای 1 پایین این اورجین پوینت همه اوریجینه، و تو محور Z هم که 0 منهای 1، منهای 1 0. این یکی چی؟ باز منهای 1 1 0، 1 منهای 1. خب از همه نقاط هم هست. در ساختارهای 3 بعدی به ازای هر ورتکس
ما یک عدد منحصر به فرد داریم بهش میگن آیدی. هر ورتکسی یه شماره داره، یک برای هر مدل جداگونه. یعنی این مدل سطح من ورتکساش هر کدوم یه شماره ای دارن، 0 1 2 3. ورتکس اینو بزنم ببینم کدومه. ورتکس 0، ورتکس 2، آیدی 3، آیدی 3 و آیدی 1. 0 1 2 3. 4 تا ورتکس دارم، از 0 تا 3 4 شماره. خب آیا من میتونم اول که اینو ببینیم اینجا من 1 بدم، این 1 متر جابجا شد، اینجا 1 متر تو ایکس ها و تو زد ها هم 1 متر. پس اگر من سه تا رو بدم یک، این میاد اینجا. این چیه اینجا دارم میبینم؟ من تو مود ادیت مودم. اگر از تو مود ادیت مود با تب بیام بیرون دیگه اولیه رو نمیبینم. این مفهومش چیه؟ آقا در ژئومتری نود ما یه ویرایشگری رو، یه سری توابع رو داریم روی یک ساختار اولیه پیاده میکنیم. پس ساختار اولیه‌مون همیشه سر جاشه. این خروجی که داریم میبینیم تغییراتیه که رو ساختار اولیه دادید. چه جالب. پس من هم ساختار اولیه‌مو دارم، هم خود تغییر یافته بلندر ژئومتری نود دارم. بله هر جفتش هست. پس این چیزی که اینجا میبینید اگر تو مود ادیت باشید ساختار اولیه است و این چیزی هم که اینجا دارید میبینید چیزیه که از خروجی ژئومتری نود اومده بیرون. من میام اینجا اینو یه موو میدم. چه جالب. پس این ساختار درسته. حالا من یک ارزشی دارم میخوام بگم 1. اگر اینو وصلش کنم به یه وکتور که آفستمه چه اتفاقی میفته؟ یک عدد شناور تبدیل شد، ببینید، خاکستری به بنفش. یک عدد شناور تبدیل شد به یک بردار که خودش 3 تا مؤلفه x و y و z داره. اینجا رو نگاه کنید. من اگر عدد رو کم و زیاد بکنم داره هر 3 تا، الان گوشم منهای 2/10. اینجا رو ببینید همه شده منهای 2/10. اینو بدم منهای 4، منهای 4 منهای 4 منهای 4. ولی من نمیخوام این کار رو بکنم. من میخوام فقط توی محور x ها اینو جابجا بکنم. چی کار بکنم؟ اگر من اینو بیام بکشم اینجا، چون این یه عدد فلوته، یه عدد اعشاره و این وکتوره، اینو تو هر 3 تا مؤلفه x و y z کپی میکنه. چی کار میکنم؟ یه روش انتساب نودها رو الان با هم یاد میگیریم. روش عادی چی بود؟ شیفت ای رو میزدم، یا میآمدم از تو اد سرچ، یا میآمدم تو زیرگروهش نود رو انتخاب میکردم، یا اینجا شیفت ای دیگه که میآمدم اینجا سرچ میکردم. حالا نمیدونستم تو کدوم زیرگروه، بلد نبودم هنوز، تا اصلا شروع کردیم نمیخوایم وارد زیرگروه بشیم. راه ساده تر، اگر اینو بیایم بکشین این وسط جای خالی، بهتون میگه چیکار میخوایم بکنینش. اینه که من یه نودی مثلا اینستنس آن پوینت، اینستنس آن پوینت، اینه که من همین نود اینستنس آن پوینت رو تو سرچ بیارم یا اینجا بزنم. درست شد؟ پس میام اینجا، اگر خواستم از این به بعد میتونم اینو بگیرم توی وسط فضای خالی بلش کنم، یکی از نودایی که میخوام انتخاب کنم. حالا من میخوام عدد اعشار رو به وکتور تبدیل کنم، اما نه به هر 3 تا مؤلفه‌اش. پس میام این مؤلفه ها رو میخوام جدا بکنم. یه نودی هست تو سرچ میزنم کامباین x y و z. انقدر ما تو ریاضی بهمون گفتن x، ما هر وقت x و y و z رو از حالت انگار ریاضی داریم میگیم x رو میگیم x، در صورتی که تلفظش x. حالا وقتی که میریم تو شیدرها و متریالا اصلا ناخودآگاه ذهنم x تلفظ میکنه. هر جایی که میگیم تو ریاضی، چون تو دبیرستان و دانشگاه اینا همه جا x گفتن، اینو آدم تو ذهنش همون x گفته میشه ذهنش. خب
یه کامباین ایکس وای زد دارم، 3 تا مؤلفه، 3 تا سوکت ورودی و یه خروجی. خروجیش بنفشه، پس برداره. بندازمش تو بردار. بله. 0 0 0. یعنی چیکارش میتونم بکنم؟ چه جالب. خب من این الان گذاشتم روی 1، پس میتونم اینو نسبت بدم به این؟ آیا میتونم؟ درسته. چه رنگیه؟ بله خاکستریه. برو. حالا چرا اینا جفتشون خاکستری هم ولی این دایره است، این چارگوشه؟ اینو جلوتر میفهمیم که این دیتا فقط یه دیتا نیست، یعنی یه ارزش 1k4 نیست. خب اینجا بریم ببینیم چیه. این یه فلوته، اینم یه فلوته. من دادم به این. آیا میتونم از این کپی بگیرم برای دومی هم بذارم؟ بله. اینو میتونم بکنم 2، اینو بکنم 1. دست خودمه، خیلی راحت اینو تبدیلش میکنم. پس الان یه چیز جدید یاد گرفتیم. ما میتونیم یک عدد فلوت رو تبدیل کنیم به یه وکتور بردار که این برداره رو خیلی درست بچینیم اینجا. حالا یه بردار هم میتونیم تبدیل کنیم به یک فلوت. آره چرا نمیتونیم؟ ما یک کامباین داشتیم، ترکیب داشتیم، یه دونه هم سپریت داریم. اصلا من نمیدونم، فرض بکنید این اسم معلوم، اصلا نمیدونیم این نود چی کار میکنه، ولی میفهمیم که یه ورودی وکتور داره و 3 تا خروجی فلوت. خیلی راحت. چه جالب. حالا من اینو بیارمش روی زد، این یه واحدی که بیره یه ذرم کمترش بکنمش نیم که هر دوتا رو تو صحنه داشته باشیم. عرض کردم خدمتتون که ما گفتیم که وقتی که داریم در ژئومتری نود کار میکنیم، ساختار اولیه‌مون که این اینپوته، این سر جاش میمونه، یه سری ویرایش روش انجام میشه تا میاد به این خروجی تبدیل میشه. پس من یه سری از خصوصیات ثابتی دارم که مال اون ساختار اولیه است، مال این ورودی است، ژئومتری که آوردم این تو. اینو بذارم اینجا، بذار پاکش کنم یا بذارمش اصلا از دید خارج شد اذیتتون نکنه. میام اینجا یه نودی دارم به اسم پوزیشن. ببخشید تو سرچ باید میزدم پوزیشن. چه جالب. این نود عین گروپ اینپوت هیچ ورودی نداره، مثل ولیو هیچ ورودی نداره. ولیو ورودیش چی بود؟ اینجا خودتون دستی میدید. اینم یه نود جدید پس یاد گرفتیم. این پوزیشنش ورودیش کجاست؟ ورودیش همون پوزیشن مطلق ساختار اولیه‌مونه، ژئومتری اولیه‌مونه که هر جایی میتونم ازش استفاده کنم. الان با این کاری نداریم. یه ذره جلوتر یه تغییری میخوایم تو مشمون بدیم که از این استفاده میکنیم. نود دیگه ای که میتونیم داشته باشیم نود ایندکسه. ایندکس چیه؟ باز عین پوزیشن ورودی نمیگیره، یک نودیه که فقط خروجی داره. ایندکس چیو میده؟ ایندکس ژئومتری اولیه‌مونه میده، ایندکس ساختار اولیه‌مونه بهمون میده، همون ژئومتری که اینپوت شده اومده اینجا. بریم اینجا یه نگاهی بندازیم. مشمون بیارم، این 4 تا نقطه مشم، این 4 تا نقطه مشم اینجوری بذارم که جفتشو ببینید. این 4 تا نقطه مشم 0 1 2 و 3 ایندکس هایی که ما داریم. بیایم یک کاری انجام بدیم و از این دوتا یواش یواش استفاده کنیم. من میخوام این ست پوزیشنی که دادم رو دوباره یه دونه دیگه ازش داشته باشم. چی کار کردم؟ گفتم آقا یه ست پوزیشن داشتم، اینا میوت کنم که ببینید داره مرحله مرحله میرم جلو دیگه. یه ست پوزیشن داشتم، اومدم اینجا گفتم که ایکسشو یک واحد بیاریم ور، نگاه کنید یک واحد بیاریم ور، حالا متر هر چیزی که هست، و تو زد هام نیم بیارش بالا.
این نیمی که تو زد آوردمش بالا. دوباره یه ست پوزیشن دیگه میذارم. بذارید یه چیزی رو نشونتون بدم. اینجا این نقطه این ورتکس رو انتخاب میکنم که صرفا در مورد این ورتکس با هم صحبت کنیم. این نقطه اینجاست. این نقطه در حال حاضر ورودی ماست، گروپ اینپوت ماست که هیچ کاری روش انجام ندادم، هیچ تغییری ندادم. حالا نگاه کنید، زمانی که من اینجا بذارم A، اینو میذارم A، این نقطه اومدم در نود بیسمون گفتم آقا ست پوزیشن کردم، پوزیشن کلو یک واحد در x ها و نیم واحد در z بردم بالا. تو محور x نیم یک و تو محور z نیم. اینجا رو نگاه کنید، این مرحله B در مرحله B اینجاست. مرحله A ورود، مرحله B این تغییرات. نود سومی رو که گذاشتم، بیارمش این ورتر، این میشه مرحله C مون. تو مرحله C این دفعه میگم فقط تو محور Z نیم بیارش بالا، کمتر ببرم که ببینیمش، 0.2. تو مرحله Z بیارش، تو مرحله سوم تو محور Z فقط بیارش بالا. نگاه کنید، این هم میشه مرحله C. 1 2 1 2. الان شما ساختار این نود بیس رو پله پله میتونید بفهمید که چه اتفاقی افتاد براش. هنوز که هنوزه ژئومتری اولیه هم سر جاشه و اگر بیام توی ادیت مود مشم و هر تغییری که بدم روی خروجی در حقیقت ژئومتری نودم هم همون تاثیرات رو میذاره. پس میام یه کاری میکنم، یه ساب دیواید میدم به مدلم که بشیم چند تا، 9 تا ورتکس. از 0 تا 8 میشه 9 تا دیگه، 9 تا ورتکس بشیم. 3 9 تا. ما همون 3 مرحله رو داریم. بذارید اینجا رو پاک کنم. دیگه اینو متوجه شدید دیگه. اومدیم اینجا، اول اومدیم اینجا، بعد رفتیم اینجا. اینجا هم پاک کنم. یه بار دیگه امو میزنم. نودامو دیزیبل میکنم که ببینید. مرحله 1 ورود، یه مشی داشتم، ژئومتری. مرحله 2 یه نودی رو دادم با یه سری دستوراتی که اومدم گفتم اینجوری و اینجوری باشه. این نیستا بچه‌ها، این پوزیشنی نیستا، هیچ کاری نمیکنه. یه تغییراتی دادم، تو ایکس ها یکی بردمش بالا، تو زدا نیم با یه نود جدید و دادمش به آفست ست پوزیشن که گفتم اینو بیار آفست کن، جابجا کن از جایی که هست. مرحله دوم چیزی رو که توی این قسمت تا اینجای کار درست شده بود که اینجاست، از اینجا دوباره نیم ببر. چقدر بردم بالا؟ 22 دهم ببر بالا. 2 دهم بردم بالاتر. من ببینید خاموش روشنش میکنم، 2 دهم میره بالاتر. چیزی که آفست شده بود و هر تغییری که میخواستیم روش انجام شده بود. خب اینم از این تا اینجای کار، این چیزی که داشتم. حالا این دفعه میخوام بگم آقا من نمیخوام همه این مشمو بیای اینجوری بکنی، همه مشمو بیای جابجا بکنی. یه بخشیشو میخوام جابجا بکنم. باید از چی استفاده بکنم؟ از سلکشن. خب حالا میخوام به شما نشون بدم که یک نکته بسیار مهمه که اگر اینو فهمیدید خیلی چیزهای دیگر رو میتونید بفهمید و تازه میتونید ساختارهای پیچیده رو توی بلندر پیاده کنید. اینو نگاه کنید، این یک آفست بود دیگه، 3 تا مؤلفه x y و z داشت. این چی بود؟ این یه مؤلفه ولیو بود، یه ارزشی بود که یه دونه متغیر داشت، یه دونه متغیر که بود. این چطور دایره است؟
این چطور چارگوشه؟ رنگ ها مشخص میکردن که دیتا تایپش چیه دیگه. این وکتور بود، این عدد اعشار فلوت بود، خاکستری و بنفش. ولی چرا این به صورت چارگوش داره نمایش داده میشه؟ چهارگوش در ژئومتری نود یعنی همه چیز. یعنی من به ازای هر کدوم از این ایندکس ها، به ازای هر ورتکسم که هر ورتکسم یک شماره منحصر به فرد داشت برای بار چندم که این شماره منحصر به فرد اسمش ایندکس بود که اینا 0 1 2 3 4، یعنی من همیشه این ورتکس شماره 4. اگر تغییری بدم، ساب دیواید بدم، شماره 4 ممکنه این باشه، ممکنه یکی دیگه باشه، چون امکان داره من بیام اینو پاک کنم شماره 4 میشه یکی دیگه. 4 از بین نمیره، دوباره 0 تا 8 یا 0 تا 20 دوباره ست میشه هر چیزی که هست. خب من به ازای دونه دونه ورتکسام اینجا آفست دارم. یعنی چی؟ بیایم با هم یه چیزی رو نگاه کنیم. این آفست معنیش این بود که آقا بیا موقعیت هر کدومو یه تغییری بده دیگه. یعنی بیا اینی که بذارین سلکت کنم ببینیم 0 منهای 1 و 7 دهمه رو، اینو ببینید، اینجا رو نگاه کنید لطفاً، اینو ببینید. من دارم Z رو تغییر میدم، اینو ببینید. من هر تغییری که میدم Z رو گذاشتم 7 دهم. چرا این پوزیشنش شد 1 و 2 دهم؟ چون Z قبلیش بوده نیم. اگر این Z رو بکنم 0، Z 0 باشه، اینجا این 7 دهمه اینجاست. نگاه کنید اینم خوابید رو صد. Z رو میارم بالا پایین، معادل این اینجا اضافه میشه. ولی توی مرحله اول، اینجا رو لطفاً دقت بکنید، توی قدم اول یعنی ورودی ژئومتری که دادم به این چیزی که به این تحویل دادم، زدش رو گفتم نیمه. زدش اینجا نیمه، یعنی من با یک ساختار اولیه رو زدش رو کردم نیم، تحویل دادم. الانم بهش نیم اضافه میکنم، زدش باید چند باشه؟ میشه 1. الان میخوام یه نکته به شما بگم. اینجا تو این درس اینقدر آروم دارم میرم جلو چون میخوام یه سری مفهوم رو بفهمید، چون خیلی واقعا مهمه. این که بفهمید چی کار دارید میکنید خیلی مهمه. ببخشید هی تکرار میکنم، هم خستتون میکنم، ولی کن مهمه، این واقعا خیلی مهمه. 50 بار کلمه مهم رو گفتم. پوزیشن چی بود؟ گفتم مقدار مطلق هر کدوم از این چیزا، نقاط. آفست هم که مقدار چی بهش میگن؟ نسبی. آفست مقدار نسبی، یعنی از چیزی که اندازه‌ای که هست، که کامل الان توضیح دادم اینجا دیگه، نیم و اینا. یک چیزی رو میخوام به شما نشون بدم. عرض کردم خدمتتون که من اگر بخوام به این پوزیشن یک مقداری بدم، باید از یک نودی استفاده کنم مثل کامباین XYZ که بندازمش توی این پوزیشن. حالا اینجا یه اتفاق میفته که دقیقاً میفهمید این چارگوشا یعنی چی. قیب زد. کجا رفت؟ رفته تو موقعیت 1. میزنم بالا پایین میکنم، نه. اینجا چی؟ نه. اینجا چی؟ اینم وردارم. کجاست اصلا؟ هیچی نیست. مگه همچین چیزی میشه؟ من گفتم موقعیت مطلقش بشه مثلا 1 و 1 و 1. پس کجاست؟ داستان همینه. آفست اومد به ازای هر کدوم از این ایندکس ها، یعنی به ازای هر ورتکس مجزا، دونه دونه رو گرفت، زدشو نیم اضافه کرد. الان زد این که یکه، اگه من اینو دیزیبل کنم، زد همه اینا نیمه. چرا نیمه؟ باز تکرار. من بهش گفته بودم تو مرحله قبل، تو نود قبلی بهش گفته بودم بیا زدو بکن نیم. آفست زدو بکن نیم، یعنی هر چی بوده نیم اضافه کن. الان نیم شده، من تحویل این نود میدم. خب تحویل این نود دادم نیم، بازم نیم اضافه کردم شدم 1. خب درسته، الان معیار
کاری که دارم میکنم درسته، اینم وکتوره اینم وکتوره، پس آقا من چرا اینو میدم به این غیبش میزنه، اصلا هیچ چی دیگه نیست. اینجاست که میگم اسپریت شیت به دردتون میخوره و میفهمید چی کار دارید میکنید. اینجاست الان چند تا نود دارید، چند تا عذرخواهی میکنم ورتکس دارید، 9 تا، 0 تا 8. نگاه کنید اینجا رو، این متغیرها خیلی مهمن. ایندکس صفرتون 0 منهای 1 فلان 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 فلان، هر کدوم نقاط خودشو داره. اگر من بیام این کامباین رو به این وصل کنم، یعنی بگم یه وکتوری که x, y و z 1 و 1 و 1 وصلش کنم به پوزیشن، چی شد؟ تمام اینا شدن 1. این نیمه چیه؟ از 1 یه نیمم اضافه کردم، فعلا اینو اصلا صفرش میکنم تا یه داستانی متوجه بشید. خب ایندکس این مثلا شماره چند بوده بچه ها؟ این 0 شده چند؟ 1 1 1. الان که 1 1 1 نیست اصلا. ایندکس 4 چند شده؟ 1 1 1. ایندکس 2، ایندکس 8. تمام ایندکس هم شدن 1 1 1، چون پوزیشن مطلقه دیگه. ورتکس ها دونه دونه 1 و 1 و 1 و 1 و 1 شدن. 1 و 1 و 1 کجاست؟ من که نمیبینم اینجا چیزی. میایم اینو اپلای میکنیم، سطح من که هست. تو پنجره دیدم که هیچی نمیبینم، برم تو ادیت مود ببینم کجاست. ایناهاش. کل اون سطح من تبدیل شد به یه ورتکسی که تمامش اومده شده تو 1 و 1 و 1 1 و 1 و 1 ایناهاش. چرا؟ چون پوزیشن مطلقمو کردم 1 و 1 و 1. پس من نمیتونم بیام اینجا بگم یه وکتور رو بنداز کل این سطح رو یه واحد بیار بالا. این پوزیشن مطلق اون نقاطه. اگر بخوام نقاط رو دونه دونه جا به جا بکنم، یه راهی داره که الان با هم میریم. اینو پاک میکنیم. از چیزی استفاده میکنم به نام، اینو اجازه بدید من پاک کنم، اینجا یه اعصابم گذاشته، ایندکس. اینم پاک میکنم. ایندکس چیه؟ ایندکس شماره منحصر به فرد برای 8100 منحصر به فرد هر کدوم از این ورتکس هاست. من الان بیام بگم Z و نیم اضافه کن، کل ورتکس ها رو برد اضافه کرد. آقا نمیخوام این کارو بکنی، میخوام بیام بگم فقط اون ورتکسی که صفره. اینه. الان چی شد؟ یه ایندکسی دادم که سبز پررنگه. سبز پررنگ نشون دهنده چی بود؟ نشون دهنده یک عدد صحیح بود. چرا عدد صحیح اینتیجر بود؟ 0 1 2 3 4 5 6 عدد صحیحه. 10 میلیون تا ورتکس باشه از 0 تا 9 میلیون و 999,999، همون 10 میلیون منهای 1، چون از 0 شروع میشه. این چه اتفاقی افتاده داره اینجوری میشه؟ من الان میخوام یه کنترل دقیقی روی این داستان داشته باشم. لطف بفرمایید اگر خسته شدید پاوزو بزنید، یه چایی نوش جان بفرمایید و دوباره بیایید، چون این بخشی که الان داریم با هم میریم تا آخر ژئومتری نود باهاتون همراهه. یک سری توابع ریاضی هست که شما ازش تقریبا میشه گفت در هیچ سمپلی نیست که اصلا از این توابع ریاضی استفاده نکنی. توابع ریاضی مس برای اعداد چی؟ خاکستری چی هن؟ شناور، بله، فلوتا، اعداد اعشاری. و مس وکتور یا وکتور مس برای چیا؟ پرپلا. پرپلا چی بودن؟ بنفشا، وکتورا. پس اگر خواستید وکتوری رو روش یه کاری انجام بدید، باید از مس وکتور وکتور مس، و اگر خواستید روی اعداد فلوت و اینتیجر و اینا کاری انجام بدید، روی مس خالی میرید. حالا نکته،
من اینو پاک کنم. ایندکس ها چی هن؟ اعداد صحیح هن. پس من از کدوم مس باید استفاده بکنم؟ معمولیه. خب بیایم اینجا سلکتد رو میزنم که باز ببینید. ایندکس شماره 2، ایندکس شماره 7، ایندکس شماره 3، ایندکس 4، 8، 6، 1، 5 و 0. پس این 0، 1 و 2 این ستان، این ستا 0، 1 و 2 هن. من میگم آقا الان تمام ایندکس های این مش تو این نوده، تمام ایندکس ها تو اینه. بیا از این تابع ریاضی استفاده میکنم، میگم هر چیزی که کوچکتر از 3 بود اونا رو بیا نیم واحد ببر بالا. چه جالب. پس من میتونم اینجا بگم فقط کوچکتر از 3 کدوما میشن؟ 0، 1 و 2. 0 این 2 بود، این 0 و 1. فقط بیا این ستا رو ببر بالا. 4 کدوم بود؟ الان معلوم میشه، یعنی سومیه اینه. آها یکی دیگه هم میبرمش بالا، 5. اینم رفت بالا، 6. اینم رفت بالا، ببخشید 6. اینم رفت بالا. چقدر سخته اینجوری وارد کنیم. میتونیم از این استفاده کنیم. آره اینم میتونیم بکشیم اینجا، دستمون بازه هر جوری که دلمون بخواد. یا میایم اینجا میگیم از نود اینتیجر استفاده کن، یه عدد صحیحه. این نود فلوت بود ولیو، این یه نود اینتیجره، اینو میکشم تو این خیلی راحت. این 0 وقتی که میگم 1 کمتر از 1 فقط نود 0. نگاه کنید اینجوری باید بکنمش، ببینید ایناش نود 1 2 3 4 دونه دونه اینا رو برد بالا. چه جالب. خب بیایم یه کار دیگه بکنیم. حالا میایم اینجا اینو میکنیم 0، اینم میکنیم 0. پس ست پوزیشن اول بود و نبودش هیچ فرقی نمیکنه. ما گفتیم آفستاشو هیچ دستی نزن، میتونیم اصلا میوتش بکنیم، میکنیم نمیکنیم هر جور دلتون بخواد. ما در ست پوزیشن دوم اومدیم گفتیم که بیا بر اساس ورتکس های 0، 1 و 2 ایندکس های 0 و 1 و 2 که کدومان؟ اعداد کوچیکتر از 3، اعداد کوچیکتر از 3، اعداد ایندکس کوچیکتر از 3. ببینید این یه تابع ریاضیه، اینو کاری نداشته باشید فعلا. این یه تابع ریاضیه، میتونه بیاد اد کنه ورودی 1 رو با ورودی 2 اد کنه، 0 رو ببخشید 1 رو با 2 جمع بکنه یه عددی بده بیرون. اما این عددی که میبینید الان این عدد از نوع ایندکس نیست، برای همین اینجا نشونش نمیده. اگر ایندکس و ورودی بهش بدید نگاه کنید اصلا این خروجیش اصلا فرمتش عوض میشه. نگاه کنید حالا تو جلسه فکر کنم 3 و 4 به این میرسیم، به این داستان. اینم میام میندازم تو دومی، 2 تا مقدار داره با هم جمع کردم. میتونم بگم آقا اگر ورودی اول کوچکتر از 3 بود که میشه 0، 1 و 2، بیا زدش رو تغییر بده. درست شد؟ این 3 تا زدش رو تغییر داد. حالا من اینو بکنم نیم، میام در ویوپورتم یه ساب دیواید میخوام بدم. آیا اینی که اینجا من ساب دیواید بدم با اینکه اینجا ساب دیواید بدم فرق میکنه؟ خیر. میام در این ساختار اولیم یه ساب دیواید، نه اینجا حالا این که هیچ، الان بهتون میگم ساب دیواید مش میدم. خب
اینجا ساب دیواید دادم و لولش رو میذارم روی 2. بریم ببینیم که چی کار داریم میکنیم. اینجا لولش شد 2. اتفاقی که میفته اینه که من در ادیت مود هستم. اجازه بدید من اینو قطع کنم که همه رو نیم بیاریم بالا. من در ادیت مودم همون ساب دیواید اولیه رو دارم، اما اینجا اومدم گفتم ساب دیوایدمو زیاد کن. الان مشی که ورود کرده اینجا تعداد ایندکساش متفاوته با مشی که از اون ور اومده بیرون. مگه مش ورودی من 8 تا نبوده؟ 8 تا من انتخاب کردم دیگه، چیز دیگه ای که اینجا نیست. من میگم همه رو نشون بده. این 8 تا از تعداد کل ساب دیوایدای 289 تاست. این 9 تایی که انتخاب، ببخشید میگم 8 تا، 9 تا ورتکسی که انتخاب کردم 0 تا 8 از کل این ساب دیواید کجاست؟ پس چرا من نمیبینمش؟ چون قرار نیست تو ادیت مود شما ببینینش، که شما قراره کجا ببینینش؟ در خروجی ژئومتری نود میبینینش. فقط ورودی شما 9 تا ورتکس داره و خروجی شما 289 تا. پس الان برام یه ذره سخت میشه بخوام اینجوری نشونش بدم. میام اینو دیزیبل میکنم. ببینید انیبل و دیزیبلش که میکنم تعداد مشا تو ورتکس ها اینجا، تعداد ورتکس هامون، و اینجام توی خروجی هم نگاه کنید. خب میام اینجا یه ساب دیواید میدم. و میگم باز بیا فقط ورتکس های یا نیم بیار بالا، حالا انقدر بیار بالا که کوچکتر از 3 باشه. چیشون؟ ایندکس نامبرشون. در این تابع ریاضی دستور چیه؟ بیا کوچکترها رو کی؟ این کنترل بگیرم، ارزش دوم نسبت به اول. یعنی این ارزش رو، اینو میگه بیا هر چی که از این دومی کوچیکتر بود و بیار چیکار کن؟ به عنوان سلکشن بیار این تو. ایندکساشو بیار 45 صدم بیار بالا. خب من اگه ایندکس رو زیاد کنم چی میشه؟ همینجور دارم ایندکس نامبرهای بیشتری رو میارم. ببینید اینجا رو دونه دونه من اضافه میکنم، دارم ایندکس های بیشتری رو میارم تا 479 441 بیشتر اصلا نداشتم. پس تمام آورده بالا بدون استثنا. اینجا رو ببینید اینجوری. خب یه ذره روی این داستان سخت میشه. چیکار کنیم؟ ما میتونیم از چیز دیگه ای استفاده کنیم برای اینکه جایی رو که میخوایم بیاریم بالا. بریم ببینیم که از نود بعدیمون استفاده بکنیم. نود بعدی که داشتیم چی بود؟ پوزیشن. ایندکس چی کار میکرد؟ ایندکس ذخیره کرده بود تو خودش تمام ایندکس ورتکس های سگمنت اولیه‌مونو. پوزیشن چی رو ذخیره کرده بود؟ موقعیت مکانی تمام ورتکس ها رو. چه کمکی به درد، چه کار میتونیم بکنیم ما؟ ببخشید اینو پاک کنم، یه ذره خسته شدم. اینو بگم و دیگه امروز بحثش کنیم. پوزیشن رو میارم بالا، پوزیشن رو وصل میکنم به ولیو. آیا میشه وکتور رو به فلوت؟ خیر. باید چیکار کنم؟ باید وکتور رو تقسیم کنم به مؤلفه هاش. یادتونه میتونستیم بیایم اینجا اد کنیم، یا اینکه بیارم اینجا ول کنم بگم separate xyz. کدومش؟ من میگم این محور رو نگاه کنید.
محور سبز محور وای، قرمز اکس دیگه. اینجا رو نگاه کنید، میگم هر چی که از این صفر به این صفر و صفر این وسط دیگه، میخوام بگم هر چیز کدوم از این ورتکس ها که محور وای یعنی مقدار وایش بیشتر از صفره، پس وایو میندازم این تو. آقا هر کدوم از این وای ها که ارزشش بیشتر از صفره، ببخشید این اینجوریه، مثبت این وره، اشتباه چرخوندم. عذرخواهی میکنم، نه درسته، خیلی عذر میخوام، چیزی که حواسم نبود گفتم بیشتر، اینجا کردم less than، کمتر، پس میکنمش greater than. محور وای هامونم اینم مثبتش. میگم هر کدوم از این نقاطی که بذارید رو وایر فریم نشونتون بدم که ببینید، هر کدوم از این نقاطی که مقدار وایش که اینجاست از صفر بیشتره، بیا 45 صدم بیارش بالا. نگاه کنید، حالا این عدد ترشولد رو میبرم بالاتر. هر کدومشون که بیشتر از نیمه. یک کجاست؟ این یکه، این وسط این یکه، این نیمه دیگه. حالا بیا پایین تر، اصلا بیا اینجا. چه چیزی ما فهمیدیم. ما متوجه شدیم که میتونیم بر اساس موقعیت مکانی، موقعیت کدوم مکان، این خیلی مهمه بچه‌ها، موقعیت مکانی ساختار اولیه‌مون. بیاین یه کاری بکنیم، من اینو دیزیبل میکنم. یه ست پوزیشنی اول داشتیم، ست پوزیشن رو گفته بودم چی کار بکن، بیا یه ذره ایکسشو بیار این ورتر، ایگرگش هم بیار این ورتر. برم تو ادیت مود که ما ببینیم جفتش کجاست. خب حالا اینجا رو نگاه کنید بچه‌ها، یه لحظه فکر بکنید خواهشاً و بگید اگر من این نود رو روشن بکنم، فعالش بکنم، گفتم از صفر بیشتر. صفر بیشتر کجا بود؟ تو مود اولیه. این صفر باید نصف بیشترش میشد دیگه. اما الان من این ست پوزیشن کردم، کل مشو آوردم بالای محور صفر، بالای در حقیقت صفر و صفر. اگر من اینو فعال بکنم همچنان نصفش میاد بالا، یا باید چون کلش اومده تو محور مثبت همش بیاد بالا؟ 10 ثانیه فکر بکنید. 10 ثانیه تموم شد. خب چون خسته شدم حال ندارم 10 ثانیه وقت بدم، اینو فعال میکنم. اینجا گفتم از صفر بالاتره، همشو آورده یا نصفشو. نگاه کنید پوزیشن ما الان درسته که از اولیه داره میگیره اینو، اما ما تغییری که دادیم، پوزیشن رو تغییر دادیم، پوزیشن رو تبدیل کردیم به یه پوزیشن جدید. پس این نود کل ورودی من رو داره پوزیشنش رو عوض میکنه. الان اگر بگم صفر همشه، اینجا رو نگاه کنید، الان تقریبا از نیمم یه ذره بیشتره دیگه. اینجا بکنمش 1.5 1.5. اینجا نیم وای محور وای صفر، نیم یک. اگر بگم از نیم باشه باز هم همه شد. این یه تیکه فقط این یه دونه اومده، اینو یه پله میکنمش 51. تمام شد. 49 خورده ای که اونو باید بیارمش این ور. نگاه کنید پس از هر چی میرم بالاتر این 1 2 الی آخر. پس دستور ست پوزیشن پوزیشن اولیه من رو تغییر داد و این نکته خیلی مهمه. درسته که این پوزیشن داره ورودی من رو میگیره، اما اینجا پوزیشنم عوض شده. پس یه نکته پیش اومد. ما گفتیم
نود ژئومتری نود از چپ به راسته، یعنی جریان حرکت نودها از چپ به راست درست انجام میشه. پس چرا این پوزیشنی که اینجا، این پوزیشنی که در حقیقت من گفتم ورودی اولیه‌مه، اینجا تحت تاثیر این پوزیشن یعنی نود قرار گرفت؟ توی جلسات دیگه در مورد بعضی از این نودها با هم صحبت میکنیم و مفهوم دیتا و مفهوم فلو و اینجور چیزا رو در ژئومتری نود با هم بحث میکنیم و ادامه میدید. بخش دیگه خسته شدم، باشه برای جلسه بعد. این یه تیکه یه ذره بهش اضافه بکنیم میشه اون خروجیه که تو جلسه دیگه میریم. نشد تو جلسه دوم همه رو کامل بگیم، خیلی طولانی شد. خب یه تمرین بهتون میدم و اگر دوست دارید که بیشتر روی این قضیه تحقیق کنید تمرینات رو انجام بدید تا دفعه، یعنی تا قسمت بعدی و دستتون راه بیفته بدونید چیه. شما فقط اجازه دارید از این 4 نود استفاده کنید: نود مس، پوزیشن، سپریت ایکس وای زی و ست پوزیشن. از این 4 نود اجازه دارید استفاده بکنید که به یک همچین چیزی برسید. و خیلی ساده است. اگر مفهوم امروز رو گرفته باشید خیلی راحت میتونید یه همچین چیزی رو درست کنید. حالا من اینو میندازم روی یه دونه مخروط، همین داستان رو براش دارم، فرقی نمیکنه. بندازمش روی یه اسفیر، انتخاب بکنم، باز همین داستان رو براش دارم. جابجاییه رو در یک محدوده، نه فقط، ببین یک محدوده داره، اینجا رو نگاه کنید، در یک محدوده کمتر و بیشتر داره، ولی فقط از همین 4 تا نود اجازه دارید استفاده بکنید. هر کدوم از این تنظیماتش رو میتونید، هر کدوم از این خصوصیات توابع ریاضی میتونید استفاده کنید، ولی فقط همین 4 تا نود. خسته نباشید. ادامهش رو سعی میکنم زودتر بذارم که این مدل بسته بشه، بریم سراغ قسمت دیگه. شب و روزتون خوش.